دیسک کمر و سیاتیک آرزوهایی هستن که اگر درگیرشون بشیم متاسفانه باید در طول روز خیلی با دقت رفتار کنیم، یک سری اشتباهات رو انجام ندیم. و در این ویدیو قراره یک سری از رایج‌ترین اشتباهاتی که ممکنه شما در طول روز انجام بدید و از اونها خبر نداشته باشید. به اضافه نحوه درست این حرکات و این رفتارها رو هم بهتون نشون میدم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. سلام، من فیزیوتراپیست امیرحسین ربیعیراد هستم و خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از کانال فیزیوترا. ممکنه شما چند بار سعی کرده باشید دیسک کمر و سیاتیکتون رو درمان کنید و همچنین اون حرکات کاملا درست بودن و مناسب شما بودن، اما هنوز که هنوزه خوب نشدید و این میتونه یک سری دلایلی داشته باشه. اونم یک سری اشتباهات و رفتارهای اشتباهی که شما در طول روز انجام میدید و اینها باعث بدتر شدن وضعیت دیسکتون یا حتی افزایش دادن دردتون هم میشه. و همونطور که گفتم در این ویدیو میخوام این اشتباهات رو بررسی کنیم. خیلی معطل نکنیم و بریم سراغ بررسی کردن این نکات. خب اشتباه اول ما چیه؟ نگاه کنید زمانی که مینشینید، حالا که از اینکه دیسک کمر دارن چه ندارن، به چه صورتی میشینیم؟ به این صورتی که یک ذره خودمون رو لش میکنیم، به این سمت میشینیم. خب یا حتی یه ذره بهتر میشینیم، یه ذره به این حالت میشینیم، ولی بازم یک قسمتی نگاه کنید، یک قسمتی در پشت در واقع من و تکیه‌گاه یه فاصله وجود داره. این فاصله رو باعث میشه که کمر به این حالت در بیاد. حالا به شاید این حالته، یه ذره طبیعی‌تر به این حالت. خب باعث میشه فشار به این قسمت کمر بیشتر بشه و به جای اینکه بیاد کمر سمت باز شدن بیاد و فشار از دیسکا برداشته بشه، باعث بیشتر فشرده شدن اونها میشه و این درد رو بیشتر میکنه. پس شما چه در صندلی‌های راحتی میشینید چه در صندلی‌های کاملا عادی، بهتره که دو تا کار انجام بدید. یک، اگر میتونید سعی کنید بخش کمرتون رو کامل بچسبونید به سمت تکیه‌گاه. خب به این صورت که میشه یک ذره این قسمت هم فاصله میفته. خب این میتونه برای بلند مدت خسته کننده بشه و واقعا اذیت بشید. میتونید چیکار کنید؟ میتونید از یک بالش نرم یا حتی یک حوله چیزی استفاده کنید. برای مثال من این حوله رو تا میکنم، کامل کمرم میچسبونم، همونطور گفتم این قسمت هم خالی میمونه. پس این حوله رو به این صورت میذارم این قسمت از پشتم و اینجوری کاملا صاف میشم. این بهترین پوزیشن نشستنه، چه در صندلی‌های عادی چه در صندلی‌های راحتی. پس سعی کنید چیکار کنید؟ کمر کامل میچسبه پایین کمر و بخش یه ذره بالاتر از باسن، یه ذره بالا طبیعتا خالی میشه چون بدن ما به این حالتی که یه ذره سرشونه‌ها به سمت عقب تره و بعد اون یه فاصله وسطی که بین در میشه بخش بالاییه پایین کمر و بخش سینه‌ای یه فاصله ای افتاده، اون بعد با یک حوله یا بالشت خیلی نرم پر کنیم که این کارو من انجام دادم. خب نکته و اشتباه دوم چیه؟ حرکات کششی اشتباه. ممکنه شما چه از دوست آشنا و اینکه چه خودتون در ویدیوهای دیدید یا از کسی شنیدید باید یک حرکات کششی برای درمان سیاتیک و دیسک کمر انجام بدن و این حرکات کششی زمانی که شما ندونید در چه قسمتی از کمرتون، در چه کدوم ستون مهره این بیرون زدی که اتفاق افتاده، میتونه این خطر رو بیشتر کنه و بعد سعی کنید به جای این حرکات اشتباه کششی بیاد حرکت درست‌تر رو انجام بدید. از اون حرکات کششی میتونید به چه اشاره کنیم؟ به این حرکت که پاتون رو میذارید اینجا و خودتون رو به این صورت کش میدید. خب درستون نشون میدم، دستم میذارم پشت پام و به این حالت خودم رو کش میدم. اگه دقت کرده باشید در قسمت کمر من یک حالت گرد شدن و در واقع خم شدن وجود داره و اگر شما ندونید همین که در چه قسمتی از کمرتون بیرون زده اتفاق افتاده و همین که به کدوم سمت این بیرون زده اتفاق افتاده و بیاید این حرکت رو انجام بدید، ممکنه باعث بدتر شدن وضعیت دیسکتون و همچنین بیشتر شدن دردتون بشید. این یک. دومی کدوم پوزیشن اشتباه و کدوم حرکت کششی؟ به این حالت در میای و به این صورت میشینید. خب بازم دوباره یک گرد شدنی رو در بخش کمرمون میبینیم و این هم مثل حرکت قبلی زمانی که اطلاعات دقیق نسبت به دیسکمون نداشته باشیم میتونه حتی برامون مضرتر و بدتر باشه. خب حالا گفتی که اینا رو انجام ندیم، چی رو جاش انجام بدیم؟ به نظر شما چه حرکتی رو میتونیم انجام بدیم که برعکس خمیده شدن رو باید انجام بدیم؟ اونم حرکتی نیست جز حرکت مار کبرا. برای انجام دادن حرکت کبرا به این صورت دراز میکشیم روی آرنجمون و روی در واقع قسمت ساعد و سعی میکنیم به این حالت بریم پایین بیایم بالا، بریم پایین بیایم بالا، بریم پایین بیایم بالا.
بریم پایین بیایم بالا، بریم پایین بیایم بالا. این حرکت 10 تکرار انجام میدید. بعد دستاتون رو یه ذره میارید عقب‌تر، اما همچنان روی در واقع آرنج و ساعدتون هستید و سعی می‌کنید بلند شید. به این حالت قسمت پاها کمر کاملا ثابت و بلند نمیشه و کل وزن کاملا روی دست ها است. 3 ثانیه که منتظر موندید دوباره میایید پایین، دوباره میرم بالا. هیچ انقباض کردن در قسمت کمر نمیخوام. کمر باسنم کامل رها میکنم، شل میکنم و تمام وزنم رو میدم روی دستام و دوباره میام پایین، دوباره میرم بالا، دوباره منتظر میمونم. مار کبرا کاملا سرش رو بالا نگه میداره و شما باید سرتون رو بالا نگه دارید و دوباره تا 5 ثبت میکنم و میام پایین. سرم تا جایی که میتونم ترم دریایی راست یه ذره بالاتر باشه و دوباره میام پایین. این حرکت رو هم 10 تکرار انجام میدید. پس این شد حرکت کششی درست. اگر شما ندونید که دیسکتون از چه منطقه و به چه صورت بیرون زده، میتونید استفاده کنید به جای اون دو تا حرکت کششی که اشتباه میتونه باشه. قبل از اینکه بریم سراغ اشتباه سوم، اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید لایک یادتون نره. همچنین با سابسکرایب کردن این کانال میتونید از من و این کانال حمایت کنید و ویدیوهای جدیدی که در این کانال قرار داده میشه رو مشاهده کنید و استفاده کنید. بریم سراغ مورد سوم. ببینید اشتباهی که ما انجام میدیم اینه که بهمون گفتن که حرکات شکم باعث کمتر شدن درد کمرمون میشه. این کاملا درسته، اوکی، مشکلی هم باهاش نداریم. اما یک سری حرکات تقویت ماهیچه‌های شکم باعث فشار اومدن بیشتر به سمت کمر میشه و من با این کاملا در واقع ضدم و نباید این اتفاق برای کمرتون بیفته. پس بیاید به جای استفاده کردن از بعضی از حرکات تقویت شکم که باعث ضرر زدن بیشتر به سمت کمر میشه، بیایم اینا رو بذاریم کنار و به جاش از یه حرکت استفاده کنیم که کاملا برای مفیده و هیچ ضرری هم نداره. حالا این دو تا حرکتی که اشتباه هست چیه؟ حرکت درازنشین حالت عادی، زمانی که شما این حرکت رو انجام میدید فشار زیادی بخش کمرتون میاد، چه در صورت کوتاه باشه چه حتی بدترش و در موقعیت بدترش بلند شدن کامل شده است و این باعث فشار زیادی بخش کمر و در واقع جایی که دیسکتون میره زده میتونه باشه. حرکت دوم اشتباه چیه؟ حرکت رولت روسی که به این حالت کمر رو میچرخونید. مرحله پیشرفته ترش اینه که دوباره به این حالت کامل پا در خلاف جهت دستا میره. حالا دستاتون ممکنه دنبلی، توپی، یا هر چیزی باشه. انجام دادن این دو تا حرکت فشار زیادی به کمرتون وارد میکنه و از کامل اون رو هضم میکنه. حالا جاش چی میذاریم؟ جاش حرکت معروفی که تو همه ویدیوها من میگم، بهترین حرکت درمان کمر، ماهیچه باسن پا و همه ایناست و باعث تقویت شدید این عضلات هم میشه. اون حرکت چیه؟ حرکت پل زدن. حرکت پل زدن رو به چه صورت انجام میدیم؟ به این صورت دراز میکشم، دستان بغل و سعی میکنم قسمت کمر و شکم و این قسمت ها رو کلا بلند کنم. 3 ثانیه میشکنم و میارم پایین. بعد دقت کنید بالش زیر سرتون نباشه که باعث فشار شدید به گردنتون میشه و مشکلات شدیدی میتونه برای گردنتون هم ایجاد کنه. بلند کردن کمر میتونه 3 تا مرحله داشته باشه در واقع به این حالت: کم، متوسط و یا کامل. اینکه شما کمرتون در چه حد اجازه میده که این حرکات رو انجام بدید سعی کنید انجام بدید، اما در حالت عادی که کمر دردتون و بیرون زده دیسکتون دردش به حدی نیست که جلوی انجام دادن این حرکت رو بگیره، کامل سعی کنید بلند کنید به این حالت. 3 ثانیه نگه میدارید و میایید پایین. بلند میکنید، 3 ثانیه نگه میدارید و میایید پایین. این حرکت رو در 10 تکرار و در 3 ست انجام بدید. خب اشتباه چهارم، اشتباه ورزش کردن. ببینید زمانی که شما دچار دیسک کمر هستید و در کنارش میخواید ورزش کنید، ورزش های مثل بدنسازی، فیتنس، پیلاتس و یک سری ورزش های مشابه، میایید یک سری حرکاتی رو انجام میدید که شاید در اون لحظه یا حتی براتون درد ایجاد نکنه یا حتی براتون خوشایند هم باشه، اما انجام دادن این حرکات مخصوصا زمانی که شما اشتباه بیاید این حرکات رو انجام بدید به فشار زیادی به بخش کمرتون و دیسکتون منجر میشه. از جمله اون حرکت ها میتونیم به ددلیفت و همچنین کاد اشاره کنیم
که سنگین زدن و همچنین اشتباه زدن اون باعث نابودی کمرتون میشه و یک درد خیلی شدید رو میتونه براتون ایجاد کنه. به جای این دوتا ورزش و ورزش‌های مشابه، سعی کنید ورزش‌هایی که بدنتون رو به این صورت باز میکنه و تا جایی که میتونه کش میده بدنتون رو انتخاب کنید، مثل آویزون شدن از بارفیکس. و مورد اشتباه پنجم، موضوع خواب. موضوعی که شاید خیلیا جدیش نمیگیرن و میگن خب خوابیدم دیگه، مثلا مهم نیست در چه وضعیتی خوابیدم، چند ساعت خوابیدم، در چه دمایی خوابیدم و همه اینها رو میذارن کنار و میگن فقط من خوابیدم. اما شما نباید به خواب به این دید نگاه کنید. زمانی که شما میخوابید حدوداً 8 ساعت در روز میخوابید. یعنی چقدر؟ یعنی 1/3 روزتون در رخت خواب و هنگامی که از خواب هستید و این رو باید جدی بگیرید که در چه پوزیشنی بخوابم، چه جوری بخوابم، دمای اتاقم چند درجه باشه. ما ویدیوهایی ساختیم در مورد این موضوع، الان روی تصویر یا بالا مشاهده میکنید. الان بهتون توصیه میکنم اگر نسبت به خواب زیاد اطلاعاتی ندارید اون ویدیوها رو مشاهده کنید. اما پوزیشن خوابیدن در 2 تا پوزیشن، از بغل و به سمت کمر، یعنی سرتون بالا باشه، رو بهتون نشون میدم. اگر شما عادت دارید که به صورت و به دمر بخوابید، اون رو حتما بذارید کنار. اگر براتون سخته 4-5 شب خودتون رو اذیت کنید و این رو به بدنتون عادت بدید که به سمت یا بغل بخوابید یا به کمرتون. بریم سراغ نشون دادن بهترین پوزیشن خوابیدن به بغل. برای پوزیشن به پهلو و به بغل خوابیدن کافیه که بالش رو انتخاب کنیم که تقریبا راستای گردن من و ستون فقرات کمر در یک راستا باشه، یا یک ذره گردن بالاتر باشه و اگه این یک ذره به این حد بشه میتونه باعث شدید گردن دردتون هم بشه. پس در حد معقولی یک بالش رو انتخاب میکنم. همچنین یک بالشی رو بین پاهام قرار میدم. سعی کنید بالش درازتری رو انتخاب کنید تا مچ پاتون، یعنی از زانو تا مچ پاتون رو پوشش بده. و زمانی که این بالش رو بین پاهام قرار میدم باعث میشه که پام به این صورت نیفته و همچنین کشیدگی و یک فشار رو به کمرم ایجاد نکنه. پس یه بالش رو میذارم بین پاهام، یه بالش رو به این صورت زبدری میذارم و دستم رو به این صورت میذارم روی بالش، چون اگه دوباره این حالت اتفاق بیفته دوباره قسمت کمر و یا گردن یا حتی سینه این ممکنه ستون فقراتش جابجا بشه و این آسیب شدیدی میتونه بزنه. و دستم رو به این حالت میذارم، بین پاهام یک بالش گذاشتم و در این پوزیشن سعی میکنم بخوابم و تغییرش هم نمیدم. حالا بریم سراغ به کمر خوابیدن. زمانی که شما به کمر میخوابید و به این حالت هستید، سعی کنید زیر زانوهاتون یک بالش رو بذارید به این حالت و زیر کمرتون، اگه قوس کمرتون زیاد میشه و یک فاصله زیادی رو بین کمر و تخت ایجاد میکنه، یک بالش نرمتری رو هم میتونید زیر کمرتون بذارید به این حالت و اینجوری بخوابید. این بهترین پوزیشن خوابیدنه. حتی الان من یه ذره پام رو پایین احساس میکنم، میتونید اینو یک ذره بیارید بالاتر و به این صورت بخوابید. در این پوزیشن خوابیدن باعث استراحت کامل عضلات و حتی مغز شما میشه و تمام اون انرژی و چیزی که در طول روز سوزوندید، غذاهایی که میل کردید، اینا رو سعی میکنه بدن اوکی کنه و علاوه بر اون میاد خون رسانی بیشتری به قسمت دیسک کمرتون انجام میده و این باعث میشه که اون دیسک کمر بهبودی ایجاد بشه درونش. چگونگی خوابیدن رو حتما جدی بگیرید و اگر اطلاعات دقیق هم ندارید، همونطور گفتم این بالا میتونید ویدیوهاش رو مشاهده کنید. همچنین ما ویدیوهای مرتبط خیلی زیادی هم در مورد دیسک کمر هم در مورد سیاتیک ساختیم که الان جفتش رو روی تصویر مشاهده میکنید. فقط این نکته‌ای هست، اونها به صورت پلیلیست هستن، یعنی ویدیوهای زیادی تو هر کدوم قرار داده شده. اگر شما دچار سیاتیک هستید پلیلیست سمت چپ، اگر شما دچار دیسک کمر هستید پلیلیست سمت راست رو انتخاب کنید. ویدیوهای زیادی براتون میاد، حتما اونها رو انتخاب کنید، مشاهده کنید و نهایت استفاده رو ببرید. همچنین اگه سوالی دارید توی کامنت ها ازم بپرسید، حتما بهش جواب میدم. مرسی که همراهیمون میکنید. روزتون بخیر.